استعفای عطا محمد نور به رهبری جمعیت. به نام خداوند بخشاینده مهربان، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای چینل دیلی برز. تقاضا می نماییم تا آخر این ویدیو با ما بوده و چینل ما را سابسکرایب نمایید تا از جدیدترین ویدیوهای روزانه ما با خبر شوید. به نقل از صفحه رسمی بشیر احمد قاسانی، استعفای عطا محمد نور بر رهبری جمعیت. عطا محمد نور به امان الله گذر گفته است در صورتی که صلاح الدین ربانی هرچه زودتر کنگره جمعیت را برگزار کند آماده است که استعفا کند. همچنان امان الله گذر امروز به نمایندگی از صلاح الدین ربانی به هدف انسجام جمعیت به هرات می رود و با محمد اسماعیل خان دیدار و گفتگو می کند. در عین حال به نقل از صفحه رسمی احمد سعیدی، با درود سلام، تعدادی از دوستان سوال کردند که طالبان در حال حاضر نمی خواهند در جلسه استانبول اشتراک کنند و می گویند که بعد از عید رمضان زمان جلسه را تعیین می کنیم و پرسیدند که به عقیده شما علت اساسی چه هست که طالبان می خواهند بعد از 1.5 یا 2 ماه اجلاس استانبول را دایر شوند، نه حالا. و باور من طالبان با این موقف گیری می خواهند که از نیت و اراده امریکا مطمئن شوند که آیا آنها به تعهدات خود مبنی بر خروج نیروهایشان از افغانستان عمل می کنند یا خیر، که تا آن زمان حامیانشان نیز محاسبات خود را تجدید نمایند. در این جای شکی نیست که جنگ را شدت و خشونت ها را ادامه دهند. اساس تصمیمشان فقط و فقط همین مسئله و پاسخ به بیانات متغیر قصر سفید پیرامون خروج نیروهای نظامی شان از افغانستان در ماه می باشد. همچنان تجدید رقابت ها بین امریکا و روسیه و رقابت بین پوتین و بایدن، وضعیت نابسامان منطقه و حضور فعال ایران و هند این پیام را می رساند که امریکا آماده نیست به زودی افغانستان را ترک کند. آنچه را که خلیلزاد به طالبان وعده داده است که نیروهای امریکایی در ماه می از افغانستان خارج می شوند ممکن نیست که عملی گردد. طالبان و حامیانشان این را می دانند که بازی ها در منطقه شکل دیگری می گیرد. در عین حال به نقل از صفحه رسمی خبرگزاری افاق، تا کنون اطلاعاتی در مورد جزئیات دیدار دو طرف منتشر نشده است. رئیس جمهوری صبح امروز دوشنبه 9 حمل در رأس یک هیئت بلندپایه دولتی راهی دوشنبه شد. طبق اعلام ارگ، رئیس جمهوری در این سفر 2 روزه علاوه بر اشتراک و سخنرانی در نشست روند استانبول قلب آسیا در دانشگاه ملی تاجیکستان سخنرانی می کند و سند دکترای افتخاری خود را از سوی رئیس این دانشگاه دریافت خواهد کرد. نمایندگان حدود 50 کشور منطقه و جهان و سازمان‌های جهانی در این نشست شرکت می کنند. میرویس نایاب معین سیاسی وزارت امور خارجه که برای حضور در این نشست به تاجیکستان رفته است میگوید روند استانبول قلب آسیا امسال با محوریت اجماع منطقه‌ای در مورد روند صلح افغانستان برگزار خواهد شد. سازمان منطقه‌ای قلب آسیا استانبول در سال 2011 با ابتکار و پیشنهاد افغانستان و با حمایت ترکیه تشکیل شد. امام علی رحمان رئیس جمهور تاجیکستان می گوید
که کلید پایان جنگ در افغانستان در دیپلماسی و توافق سیاسی و اندیشیدن راه‌های محاصر و منظور تأمین رشد اقتصادی و اجتماعی نهفته است. آقای رحمان که روز سه شنبه ده حمل در دومین روز نهمین نشست قلب آسیا پروسه استانبول صحبت می کرد گفت که مسئله افغانستان هیچ گونه رای حل نظامی ندارد. او گفت فعالیت های تروریستی، افرادگرایی، دینی، جرایم سازمانیافته و قاچاق مواد مخدر در افغانستان نگران کننده است. ترورستان و اطراف گرایان وضعیت را در افغانستان به دلیل دستیابی به اهدافشان پیچیده ساخته اند. رئیس جمهور تاجیکستان گفت که کشورش از موضع دولت افغانستان در گفتگوهای صلح حمایت می کند. به گفته او در گفتگوهای صلح باید نفع تمام مردم در نظر گرفته شود و آینده افغانستان به دست شهروندان این کشور رقم بخورد. آقای رحمان گفت که جامعه جهانی و کشورهای دخیل در روند صلح افغانستان باید در شرایط کنونی کنار شهروندان این کشور باشند و کمک‌های بی‌طرفانه ارائه کنند. رئیس جمهور تاجیکستان گفت که درد شهروندان افغانستان درد خلق تاجک است و تاجیکستان برای حل بحران افغانستان قدم‌های مؤثری را خواهند برداشت. تاجیکستان خواستار برقراری صلح در افغانستان است و همکاری با افغانستان در اولویت سیاست خارجی تاجیکستان قرار دارد. او در بخش دیگری از سخنانش به روند صلح تاجیکستان اشاره کرد و گفت اولین دور مذاکرات صلح بین تاجیک ها در کابل و آخرین آن در طالقان برگزار شد و ما شرایط جنگ و صلح را پشت سر گذاشتیم. عاقبت تمام جنگ ها صلح است. ما در روند صلح تجربه زیادی داریم و آماده ایم با مردم افغانستان در این زمینه همکاری کنیم. امام علی رحمان همچنان گفت که تاجیکستان اراده قوی دارد که همکاری هایش با افغانستان را افزایش دهد و در راستای رفع چالش ها در افغانستان تلاش کند. او از انتقال برق بیشتر به افغانستان نیز سخن زد و گفت که کشورش آماده است تا به افغانستان در راستای تطبیق برنامه های مشترک همکاری کند. با تشکر که تا آخر این ویدیو با ما بودید. تا ویدیوی دیگر، الله یار و نگهدار.